ما دیتا پراپرتی هم حالا داریم، میتونیم از این هم استفاده کنیم. میگم دیتا و منفی مگذارم و یک اسم برش میتونم، اسم میتونم فرض مثال W و ایره مساوی به یک ولیو میتونمش فرض مثال باشه حالا first. و اینجا اگر را انتخابش کنیم و میایم در قسمت قوس مگذارم، میگم دیتای W و مساوی به قیمتی که داره first. کنترل ذخیره میکنم و قسمی که میبینین 300 به خود گرفته. و اگر اینجا بیایم قیمت از این را بردارم و باز هم میبینین که قیمت گرفته به خود. و اگر بیایم از یک کپی بگیرم و این را بگویم فرض مثال first دو، این بار باز هم اینا این قیمت به خود گرفته. و اینجا میایم و دوباره میگم فرست دوم میخوایم استایل برش بتونم انتخابش میکنم و قسمی که میبینین ابتدا سکشن اول ما هیچ استایل نگرفته و این سکشن دوم است که به خود گرفته. حالا میگم نه فرست اول و میبینین که فرست اول گرفت استایل دیره و فرست دوم نگرفت. میتونین از دیتا پراپرتی ها هم نیز استفاده کنین. با جای میتونین یک اسم دیگه هم برش بتین، فرض مثال اکتیو میتونم دیتا اکتیو و اینجاش هم باید شما اکتیو بگذارین. هایی به اسم W باشه، فرقی حالا نداره. و میبینین که باز هم گرفت. و اگر این دومی را باز انتخاب کنیم، باز در قسمت میایم یک کپی از این سکشن بالایی میگیرم و دوباره اینجا W میتونم. خب دیفا میبردارم، تنها W میتونم چون این دیتا پراپرتی ما از نوع W هست، فرست دومه. و اینجا میگم first دو و این بار باز هم همین، تنها در قسمت رنگ از این ما به سرخ تبدیل میکنم. و این بار اگر میبینیم که دوم از این نیز گرفت. میتونن حالا هر چقدر دیتا پراپرتی دلتان خواست بتین، میتونن از کلاس استفاده کنین، از آیدی استفاده کنین، از دیتا پراپرتی هم نیز استفاده کنین در قسمت سلکتور هایتان. و میتونین که حالا اسم از اینا رو هم تبدیل کنین، فرض مثال مدی خالی مگذارم و اینجا نیز باید اسمش تبدیل کنین، یک اسم با مفهوم شما بگذارین. و دوباره میبینیم در قسمت باز هم اگر رفرش کنم باز هم استایل ها را به خود گرفته.